اللهم صل علی محمد و آل محمد. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. درست شیراز اما یه سلام درست حسابی. سلام. الحمدلله. عرض ادب، احترام، تبریک میلاد مسعود و پر از خیر و برکت امام رضا علیه السلام خدمت همه شما مردم شریف و خونگرم شیراز. الحمدلله شکر خدا رو که به این بنده سراپا تقصیرش منت گذاشت تا بتونه در خدمت شما عزیزان باشه. فرهنگی که در حوزه تمدنی ایران حاکم بوده و ساری و جاری بود همیشه، مردم ما رو عموماً به سمت انتخاب بهترین ها سوق داد. ما افتخارمون اینه که سالهاست یکتا پرستیم. افتخارمون اینه که اگر کسی به گذشته تمدنی ایران زمین داره نگاه میکنه، حتی دشمنان ما یونانی هایی که باهاشون جنگیدیم در مورد تمدن ما زبان به تعریف گشودن. این کاملا طبیعیه. شما امروز مثلا ببینید آیا ممکنه امریکایی از ما تعریف کنن، اسرائیلی از ما تعریف کنن؟ به ندرت. ببینید چقدر خوب بودیم که دشمنان ما که باهاشون در حال جنگ بودیم از ما تعریف کردن. نمیگم نقص نداشتیم، طبیعیه، همه نقص دارن، اما در طول تاریخ همیشه بهترین ها رو انتخاب کردیم و به خاطر این ذات پاک و نجابت ایرانی بوده که خداوند متعال ما رو لایق هدایت خودش دونست. عرض کردم این شبها در سخنرانی هایم اون که در طول تاریخ ایرانی ها افتخار داشتن که مأموران خدا باشن برای انجام یک رسالت الهی و رسالت تاریخی، اون هم نجات دین خدا بوده. ما در زمان کوروش یهودیان رو نجات دادیم، در زمان شاپور اول مسیحیان رو نجات دادیم و الان هم علم نجات اسلام رو برداشتیم. از دست اسلام افراطی و تکفیری یک طرف ماجرا و اسلام لیبرال و سکولار یک طرف دیگه ماجرا، اسلام عربستان و اسلام ترکیه، اسلام نهروان و اسلام معاویه. این افتخار ماست. اما نقطه عطف ماجرا سفر سفیر اهل بیت امام رضا علیه السلام به ایران بود. حضور ایشون در ایران فتح بابی کرد و باعث شد خیلی گسترده و جمعیت گسترده ای از شاگردان و خانواده اهل بیت به این سمت بیان. من بارها عرض کردم بنده به شخصه مواردی بوده که فقط و فقط برای زیارت آقا احمد ابن موسی اومدم شیراز، سخنرانی نداشتم، هدفم سخنرانی نبوده. حالا اینکه اومدم ازم خواسته شده همونجا که حالا تا اینجا اومدی به قولیه سخنرانی هم بکن، بحثش فرق میکنه. خب اما هدفم والله فقط زیارت بوده. اگر بنده خودم به شخصه و به عینه از این بارگاه شریف معجزه نمیدیدم، من آدم سخت باوریم، به این سادگی چیز رو قبول نمی کنم، خیلی تحقیق میکنم راجع به مسئله، اگر نمیدیدم نمی آمدم. وقتی یه امامزاده اینطور اعجاز میکنه، شما ببین خود اهل بیت چه میکنن. در دورهای مختلف اعداد عجیب غریب 15,000 نفر اینطور میگن وارد ایران شدن. اولین چیزی که وارد ایران کردن سبک زندگی اهل بیت بود، فرهنگ اهل بیت بود. اون دوره‌ای که اکثریت جامعه ایران هم اهل سنت بودن، شما حتی به شعرهای ما هم نگاه میکنید وقتی به اهل بیت میرسن اصلا شعرشون تغییر میکنه، یک سطح بالاتر میره. از خلفا تعریف میکنن اما به امیر المومنین که میرسه دنبال گمگشته خودشون میگردن. کز دی ودد ملولم و انسانم آرزوست،
شیر خدا و رستم دستانم آرزوست. چرا؟ چون ایرانی ها آنچه را که در فرهنگ خود داشتند از فطرت و عقل نظری در مرام اهل بیت دیدن. دیدن این بزرگواران نجات پرست نیستن. دیدن امیرالمومنین متهم بود به این که چرا ایرانی ها در سپاه تو زیادن. دیدن جز احترام از این خانواده ندیدن. با آغوش باز پذیرفتن. من آمارا رو نگاه میکردم، استان فارس در میزان امامزادهی که در ایران حضور دارن رتبه اول کشوره. برخی اینطور فکر میکنن این امامزاده همه به شهادت رسیدن. خیر، اینطور نیست. تعداد بسیار زیادی از امامزاده ها اینجا به مرگ طبیعی از دنیا رفتن، یعنی اومدن زندگی کردن. اینکه یه عده‌ای به شمال کشور رفتن، به استان گلستان کنونی، مازندران، گیلان رفتن، به خاطر اینکه رشته کوه البرز مانع میشد عمال پادشاهان، حالا بگیم خلفا، باید بگیم واقعا باید بشه پادشاهان، برسن دستشون برسه و قتل عام بکنن. اما مردم که با آغوش باز پذیرفتن و معارفشون رو گرفتن. اول فرهنگ اهل بیتی شد، بعد دیگه منتظر یه جرقه بود، بعد مذهب هم اهل بیتی شد. آرزوی مردم ماست که سر به آستان و به خاک آقا علی ابن موسی رضا بذارن. اینجا مملکت امام رضاست. چرا مملکت امام رضاست؟ چون مملکت نجابته، چون مملکت عقلانیته. آقای رولا نجابت سو استفاده نکنه، گفتم مملکت نجابت ها. افتخار میکنیم به این، افتخار میکنیم به اینکه مردم نجیبی هستیم تو دنیایی که آمارا ببخشید حرامزادگی داره میاد. ببینید بعضی از این کشورها اوت اف مریج، بچه های خارج از ازدواج دارن به دنیا میان، بالای 70%. ببینید شما آمریکای لاتین ببینید چه خبره، ببینید خود آمریکا ببینید چه خبره، تو اروپا چه خبره. افتخار میکنیم که مملکت حلال زاده هستیم. نمیگم بقیه کشورها خدای نکرده حرامزادن، نه، اما هنوز اینجا بنیان خانواده اصله. ما اینجا اجازه نخواهیم داد کسی به سمت تخریب خانواده بره. جنگ آخرالزمانی ما جنگ خانواده دارها با بی خانواده هاست. من اینو کجا فهمیدم؟ تو اوج کرونا یه سفر کاری بسیار مهم پیش اومد. من همه سخنرانی هامو دیدید، این دو سال تقریبا کنسل بود. بنده ای که چه میدونم بعضی روزا بود روزی 6 تا 7 تا سخنرانی میرفتم، دو سال کل سخنرانی تعطیل کردم به ندرت تک و توک. سفر کاری بسیار مهم پیش اومد، مجبور شدم برم فرودگاه. وقتی داشتم برمیگشتم از فرودگاه تا دفتر کاری مون که اونجا باز ماشین رو پارک کردم و سوار بشم برم خونه، تو خیابون هر چی نگاه کردم به ندرت یه دونه خانم دیدم. میدونید معنیش چی بود؟ معنیش این بود که درست مشکلاتی هست، درست معضلاتی هست، اما یه جایی هست به اسم خانواده که طرفو میپذیره، میگه حالا پاشو بیا. اگر کار سخت بشه، کارت به استخون برسه، یه خانواده هست که حالا عموم مردم که اصلا لازم نیست به این سختی ها برسه. نذارید خانواده را از هم بپاشونن. به خدا روزی که خانواده را از هم بپاشونن، تو یه پدر تو خونه سالمندان خواهی مرد. غربو نمیبینید، طرف میمیره تو خونه خودش، یه هفته است یه ماه گذشته بوی گند گرفته، کسی نیست بهت پیداش کنه. توی مادر حرمتت حفظ نخواهد شد. برای زندگی خودت، برای منافع دنیوی خودت هم که شده، حفظ خانواده. دشمن با تمام توان اومده خانواده رو بزنه. وقتی ترند میکنه که نمیدونم هشتگ درست میکنه شبکه‌های اجتماعی که با افتخار میکنه که بی‌ناموسه، با افتخار میگه. اون یعنی چی؟ یعنی ناموس براش مهم نیست. برای کدوم مملکت؟ برای مملکتی که وقتی من به ادبیات خودم، به فرهنگ خودم رجوع میکنم، میگه رستم وقتی رفت
اون هفخان رستم تو یکی از این مراحلش تهمینه اومد شب پیشش، گفت برو پیکارت، فردا میام تو را به آیین برم. گفت میام فردا طبق اصول رسمی و عرف جامعه از تو خواستگاری میکنم. و این طرف ماجرا خانواده‌ای که این همه تأکید شده در روایات اهل بیت در قرآن میخواد این خانواده پاک رو اسم ببره اهل بیت، یعنی اهل این خونه، اینقدر این مهمه، اینقدر این اهمیت داره. مراقب باشید حریم خانوادتون دست هر کس و ناکسی ندید. نمیگم برید تو کوچه یا آدم رو بردارید بیارید، تو با پخش اون فیلم و سریال نامربوط تو خونت اون آدم رو برداشتی آورد. من قویاً انتقاد دارم نسبت به اتفاقاتی که تو کشورمون داره میفته، قویاً انتقاد دارم نسبت به فیلم هایی که ویودی های خانگی داره پخش میشه. ترویج خشونت، یه سریال نگاه چاقو چاقو میکنم دل روده هم دیگر میریزم بیرون. خب بچه که داره اینو نگاه میکنه، خب الگو داره میگیره. توهین به پدر و مادر، بابا تو میخوای بچت همینجوری بار بیاد، بخواد به تو توهین کنه، بیبندوباری به معنی واقعی کلمه. کمدی ها شده بدترین و سخیفترین کمدی ها که هرچی شوخی جنسی درش بیشتر. بعد میان اینو تقلیل میدن به مسائل بسیار جزء. انتقاد ما به برخی از سلبریتی ها بابت اینه که شما خانواده رو کشتید، خانواده رو نابود کردید تو این مملکت. انتقاد ما به صدا و سیما اینه افرادی رو برداشتی آوردی گذاشتی الگو تو تلویزیون، 45 سالش هنوز نگرفته مجری شما و دخترها روش کراش دارن اصطلاحاً. ترویج چی داری میکنی؟ مجری دیگه تون 4 بار زن گرفته. یه مجری دیگه در اثر اووردوز فوت کرده. آقا اینا الگو هن؟ بعد نگه چرا این جوان نمیخواست زن بگیره؟ خب اینو داره میبینه. لیلة الرقایب سلبریتی ها، شب یلدا سلبریتی ها، شب عید سلبریتی ها، دهه محرم سلبریتی ها. انان مملکت دارید دست کی؟ بعد همین ها که صبح تا شب با بودجه بیت المال معروف شدن، معرفی شدن، برمیگردن دهنکجی میکنن نه به حکومت، به فرهنگ من و تو. تبریک میگن به هم بابت فیلمی که توش تجاوز به فرهنگ ما شده، به ارزش‌های ما شده. چی کار باید بکنن با یه مردمی، با یه ملتی که اینا ناراحت بشن بهشون بر بخوره؟ سلبریتی میام تو چش مردم نگاه میکنه میگه 85 میلیون آدم، 80 میلیون آدم یه طرف، پسرم یه طرف، این فرهنگ ما بود. یا 230 هزار تا بچه که رفتن مادراشون گفتن بچه هامون فدای این خاک و این ارزش ها، کدوم یکی از اینا بود؟ دو سه روز پیش اصفهان بودم، رفتم کلیسای وانک، با هموطنان ارامنمون نشستیم یه 2-3 ساعتی خوش و بش کردیم. نگاه میکردم میدیدم چه عرقی دارن نسبت به ایران. میگن آقا به ما نگید اقلیت، ما ایرانیم. ما اون زمانی که از سمت آذربایجان و گرجستان و اون طرف ها ارمنستان ما رو کوچاندن، شاه عباس ما رو آورد به مرکز ایران، اون موقع هم اونجا ایران بود، الان هم ایرانه، انگار از یه استان ایران اومدیم یه استان دیگه. ما سالهاست در کنار زبان ارمنی فارسی بلدیم. میگفت تو همین محله جلفای اصفهان، تو همون منطقه، میگفت اینجا نمیم 12 تا یا 14 تا کلیسا فقط داریم، هیچ کس به ما تعرض نکرده، زندگیمونو داریم میکنیم.
14 تا مسجد ما تو اون محله نداریم. خب این یعنی چی؟ یعنی چه فرهنگی؟ یعنی فرهنگ تعامل. که اساسا اینجا من اولین بار نیست بگم، سالها پیش 10 سال تو سخنرانی وقتی میام شیراز میگم، میگم الگوی تضارب عقاید مذهبی و قومیتی در کشور شیرازه. مردم در کنار هم به سلامت با احترام دارن زندگی میکنن. و من یکی دو سالی همین شهر زندگی کردم دیگه، هم کلاسی یهودی هم داشتم، کلیمی هم داشتم، افغانستانی هم داشتم، ترک اینجا داره، فارس داره، همه جور اقوام و همه کنار هم دارن زندگی میکنن. الگو باید توسعه داده بشه. مردمی که مذهبشون، آرامش فکریشون، آرامش روحیشون قلب این شهر حضرت شاه چراغ، تفریحشون هم میرن. بارا عرض کردم میگن شیرازی ها رو به چی میشناسیم؟ میگن به صفت پایه بودن. کاکو پایه ای؟ همین همیشه هم پایه هن در بدترین شرایط. خب دارن با هم زندگی میکنن. ها یه عده میخوان همه اینا رو اینجوری خراب بکنن. یا یه سلبریتی دیگه اومده تو تلویزیون، تو تلویزیون ما، تو صدا سیمای ما، تو همون صدا سیمای که منو راه نمیدن، مهم نیست، نمیخوام 100 سال سیارم نهدن، به قرآن قسم، والله به همون شاچرا قسم، اصلا دعب و دغدغم این نیست. اما اینا حرف نزنن، اینا حرف نزنن، برگردن بگن که بودجه بیت المال داره خرج نمیشه. تو تلویزیون من و شما برگشتیم که همه مردم ایران عقده‌این. یارو داره به کل مردم ما تو تلویزیون ما داره بهمون فحش میده. وقیحانه فیلمی که درش توهین به ارزش ها به امام رضای ما شده. امام رضا بخشی از فرهنگ ماست. امام رضا مال سنیامونه. امام حسین مال ارمنیامونه. حضرت عباس مال ارمنیامونه. بخشی از فرهنگ ماست، دارن توهین میکنن. بعد چی؟ وقیحانه به هم تبریک میگن اینو. حالا ما یه جمله به اینا گفتیم، وا ویلا، انگار وحی منزل، انگار آیه قرآن پاره شده. دیدید شما خودتون از ارزش های این مردم و فرهنگ این مردم و شاخص ها و فاکتور های تمدنی این مردم خودتون عزیزتر میدونید؟ سندروم خودشیفتگی دارن، فکر مونه کیان. اما دیگه بسه، فکر کردن هی هیچی بهشون نمیگی، یه روز یه کمپین را میندازن توش بیشرمانه ترین حرفا گفته میشه، به تو تعرض کردن، بیا بگو هم تعرض کرده، نشسته داستان پرن نوشته، نحوه تعرضش هم توضیح داده، جوان ما، نوجوان ما بره اونو بشینه بخونه. اینگاه داستانه جنسی طرف داره می نویسه. تعرض شده، برید شکایت بکنید، پدرشون هم در بیارید. لعنت بر هر کسی که حمایت نکرد از شما. به خدا قسم اگه من نفر اول نبودم وای نشستم پشتید. تعرض بده، میخواد یه هنرپیشه باشه، میخواد قاری قرآن باشه، میخواد نمیدونم توی خلبان باشه، میخواد نمیدونم ملوان باشه، هر جا باشه بده. از غذا اونی که مذهبیه بدتر، ما خودمون میگیم. قرآنمون میگه زن پیغمبر اگر خطا بکنه دو برابر باش حساب میکنم، چون زن پیغمبره. اما ده نوشته 20 سال پیش به ما تعرض شد. گفته دیگه وای میستاده دیگه. 20 سال پیش ما چجوری اثبات میکنی الان؟ شاهد داری؟ بفرستمت پزشک قانونی؟ از کجا باید بفهمیم اینو؟ تا الان چرا ساکت بودی؟ عرض کردم شما سه دسته اید. دسته ای که رفتید وارد سینماش، البته ما اصل بدنی سینمایی رو پاک میدونیم، اینو بگیم یه وقت باز دوباره. بله میگید که به ما پیشنهادات بیشرمانه دادن. خب خانم مرجان محتشم میگه من نپذیرفتم، برای همین از سینما کنار گذاشته شدن. عجب، یعنی کنار بازیگری و سرویس جنسی هم انجام میدادن. خب خدا پدر این آدم بیامرزه. اون یکی میگه که نه از ما خواسته شد اما دیگه ما تن دادیم. می تو
بعد چرا انجام میدادی پس؟ یارو نوشته من هر هفته میرفتم به من تعرض جنسی. تو همه هفته اول نفهمیدی؟ هی میگم مثلا یه لاک پشتی اونجا مثلا روپایی میزنه، یه خرگوشه داره سیگار میکشه. بابا لا مصب یه باکس سیگار تموم شد دیگه، تو هر هفته داری میری اونجا. بعد الان یادش افتادی؟ این آمریکایی‌ها هر جا می‌رفتن، ببخشید که مثبت 18 سینای خورده. آمریکایی‌ها هر جا می‌رفتن تجاوز می‌کردن به جنگ می‌کردن، مثلا تو تایوان که وارد شدن تجاوز کردن. اون نسل بعدها شد همین عز می‌خوام شبکه فحشای جنوب شرق آسیا که الان تر شده مثلا تایلند. تو فیلیپین رفتن پخش شدن، تو کجا رفتن پخش شدن، تو کشور دیگه هم این کار کردن. دوست ندارم راجعش صحبت کنم، حتی محله‌هاشون هم معروفه. نسلی از تجاوز به دنیا آمده بود که خانواده های اونجا پس می زدن اینا رو. بله چینی ها، اندونزی، مالزی، هر جا بگی تایوان، اینا خانواده می فهمیدن دیگه. خیلی تا بعضی از ببخشی حیوانات خانواده می فهمن، مرغ و خروس از جوجه شون دفاع می کنن. بعد بیشرمانه پوسترهایی رو منتشر می کردن در حالی که اشاره داره می کنن به دستگاه جنسی خودشون، گفتن This is my gun، اسلحه اصلی ما اینه، ما میریم هویت اون جامعه رو میگیریم. یا میگم اون بچه حرومزاده رو کسی دیگه نمیپذیرفت، جامعه پس میزد، گفت این تفنگ من. بعد طرف از این ور میگه صحبت تعرض هنوم و داغ این وریم ببینیم چه خبره اینا، یهویی یه بیانیه دیگه میده، تفنگت را زمین بگذار. نکنه منظورتون از تفنگ اون از اون تفنگاست؟ و اینا من متوجه نمیشم تو دل این یهوی شما چی اون از کجا در میارید، از تو کلاتون در میارید. مردم با محبوبیت مشکل ندارن. حسن یزدانی کشتیگیر وقتی در مقابل تیلور آمریکایی شکست خورد، اومد جلو دوربین گریه کرد، گو مردم منو ببخشید. وقتی داشت برمیگشت از پلای هواپیما نمیتونست بیاد پایین، چون مردم فهمیدن تو برای کشورت چجوری جنگیدی. مردم قدر اون یا علی روی دو بندت رو میدونستن، فهمیدن گریه هات واقعیه. بعد که سال بعدش رفت تیلور رو زد زمین و شکستش داد، مثل پلنگ روش اینجوری ایستاده بود، اونو زده بودم، چه عکسی هم گرفته. مردم بری تو پستای حسن یزدانی تو اینستاگرام نگاه کنید، 200,000 تا نظر، 300,000 تا نظر. برای چی؟ برای اینکه او رو قهرمان میدونن. شما تمایز قائلین بین قهرمان و سلبریتی. سلبریتی یعنی دوزاری، معنی دیگه ای هم نداره. خوب دقت بفرمایید، کاوه مدنی به اسم نخبه مجزیستی آوردنش تو کشور. کاشف به عمل اومد، بله ایشون اطلاعات مجزیستی رو میفرستن اون طرف. ایشون مشاور رئیس جنگال ارتش انگلیسه، تو ایران بود، معاون مجزیست مملکت بود. فراریش دادن فرداش عکس عیاشیاشو پخش کردن تو اینترنت که چی؟ بگن جمهوری اسلامی دنبال این داره میدوه به خاطر اینکه توی مراسم یه قری داده. اینو خیانت و تقلیل دادن به چی؟ به یه عیاشی مثلا توی مراسمی. تقلیل دادن یعنی ما هر دوتاشو بد میدونیم، ما بعضی خودشون رو به نفهمی زدن. اما چی؟ اصلون خیانت بود. مشکل اصلی ما اینه که بابا شما تمام هویت این مملکت از بین دارید میبرید. نمیشه همینجوری سکوت کرد. مردم یک قاسم سلیمانی رو مردم برای چی دوست داشتن؟ به خاطر چی؟ به خاطر اینکه غرور ملیشون احیا کرد. برای اینکه مدافع حرم بود، مدافع حریم بود، مدافع کیان ما و مرزهای ما بود. قاسم سلیمانی رو برای این دوست داشتن. مردم ما اگر بعد از 1000 سال هنوز اسمش فردوسی میان میگن رحمت خدا بر او،
برای اینکه حماسه سرایی کرد برای این مملکت. مردم ما عاشق حماسن. همین سرود سلام فرمانده یکی از اصلی ترین دلایلی که گرفت بین مردم حماسی بودنش بود. خلایی که متاسفانه تو سرود ملیمون هست، سرود ملیمون حماسی نیست. از اول اصلا حال ندار درستش کردن. قهرمان سنگین وزن ما آیه زاره، از این طرف افتخار ملی رو ببینید، از اون طرف عکسش میاد بیرون با این چوبپرها، دستون درد نکن، تصویر ایشون میاد با این چوبپرها، خادم حرم امام رضاست. برید ببین تو خیابون نمیتونن راه برن بس که محبوبن با مردم، اینا رو دوست دارن، فطرتشون اینو میخواد، عقلشون اینو میخواد. توی خواننده ها محسن چاوشی میاد برای اهل بیت هم میخونه، حالا دو تا آهنگ شادم داره، مردم با جفتش حال میکنن. مشکلی هم نه، هم عینک ریبون اصل و مرچ دارم مال تو رو گوش میدن، هم کلاغ روسیا نمیدن بر حرم امام رضا رفتش گوش میدن حال میکنن. جز محبوب ترین ها هم هست انشالله، همینطور سالم و خوبم بمونن. آدم از آینده افراد خبر نداره، چون میدونم یه دهی بیمار منتظرن این بزرگواران یه خطایی کنن، بگن آ دیدی این هم بد بود. اینا مثل مگس هن، دنبال کثیفی میگردن فقط. بارها ما سکوت کردیم، یه بار دو بار سه بار، بعد من میبینم همراستا با اسرائیل همزمان یه کمپین اونا ران کردن، این طرف داره این جوابش میده. بابا تو هنوز مشکل تعرض رو حل کن، بعد ما گیج شدیم به قرآن، ما انقدر سری نمیتونیم شیفت کنیم. شب میخوابی صبح بلند میشی 300 نفر، میخوابی یه بار دیگه 800 نفر، چیکار میکنید؟ یه دقیقه به هم تعرض نکنید ما ببینیم چه خبره. مشکل دارم میگن ای بلند شده فلان سلبریتی از این ور، آبادان تسلیت، یقه ها دریدندی و بقیهش جیغ های بنفش کشیدندی. خب بعد چه اتفاق افتاده؟ یه هایی میریم سر از عروسی ساسی مانکن در آباده. بابا تو از تو عروسی داشتی توییت میزنی دمت گرم. الان هم بعد چی میگن؟ میگن این دوگانگی، تو چرا اونجا دروغ گفتی؟ این نفاق اصلا این بخوره تو سر طرف. بابا چرا نمیفهمید تو عروسی کی بوده؟ تو عروسی کسی که نوجوانای ما رو هدف گرفته، رفته بازیگر فیلم پورنو برداشته آورده داره تو شو تلویزیونش استفاده میکنه، صدا از هیچ کی در نمیاد. اصل مشکل اینه. به درک حالا تو عروسی نفاق داره خودش میدونه، به من ربطی نداره. تا کی باید این مسئله ادامه پیدا بکنه؟ تمام شد دیگه، یک بار دیگه شما توهین کنید ببینید مردم چطور تو دهن شما خواهند زد. اینجا اینایی هم که اینجا نشستن، اینا نه اعضای پایگاه بسیجن، بگید از بسیج برداشتن ساندیس به شما دادن براتون داشتن مثلا آوردن اینجا. خب اینا مردم هن. او چادر سرشه، اون یکی مانتو سرشه، اون چهار لاخ موش بیرونه، اون یکی ریش داره که یقش رو بسته، اون یقش تا نافش بازه. خب مردم هن. مردم همینه. صبح تا شب تو این اینستاگرام نگاه کنی یه مش بلاگر و سلبریتیه بی خود. به خدا وقتی میگم دوزاره، من میترسم سکه دوزاره اون دنیا خیر منو بگیره، بگه چرا اون نسبت دادی به من اینو. خب ریختن دارن با زندگی مردم بازی میکنن. طلبکارانه یک قرون مالیات نمیدن، یک قرون مالیات نمیدن. اینا کارگر بدبختن حقوقشو نگرفت داد مالیات بده. یه مملکتی 43 سال 44 سال داره تحریم تحمل میکنه، پدر مردم در اومده، چیزیو ما داریم 44 سال تحمل میکنیم که روسیه 3 ماه پدرش در آورده. یعنی 3 ماه روسیه ابرقدرت هم نمیدونم فلانم پدرشو در آورده. اگر پشتوانه مردم اینا، مردم پشت مملکتشون نبودن چطور این اتفاق میافتاد؟
هر جا اتفاق افتاد سیل اومده مردم درجه اول، شما سلبریتی چیکار کردید؟ برید یه سرچ بکنید ببینید چی. آقا به خدا مناطق محروم دور افتادن، گفتن پولی که جمع کردید بدید، نمیدادن. یارو آب نداشت، نون نداشت، میگفت من میخوام بیام برات سالن تئاتر بزنم. گفت بابا خلی حالت خوشه، من اینجا آب و نون ندارم، حموم ندارم، دستشویی ندارم. نه تو خودت نمیفهمی، من باید برات سالن تئاتر بزنم. ما با تئاتر مشکل، من 5 سال 6 سال خودم کار تئاتر انجام دادم. کسی با هنر مشکل نداره، با ادا مشکل داره. یه سلبریتی یه استوری میذاشت قهوه‌ش داره میخوره، خب بیکار چه استوری بذاریم؟ یه استوری میذاشت خب توی سیل اهواز بهتره نه مثلا حالا چی دونم دستمال کاغذی بفرستید. رئیس هلال عمل میزد تو سر کردن، گفت نصف سولامون شده دستمال کاغذی، جون مادرتون نفرست. آب معدنی لازم داریم، کیسه خواب لازم داریم، چادر لازم داریم. یه انتقادم بکنم از برخی از آقایان و آقایانی، واقعا اینجا خانوما نقشی ندارن، آقایانی که از این سلبریتی های دوزاری دم انتخاباتی استفاده هایی میکنن. آمار کسافتکاری هاشونو دارن، میگن بیا اینجا آمار کسافتکاری تو داریم، دم انتخابات فقط اینی که ما میگیم رای میدیم، برو با دیگه باید کاری باید نداشته باشی. ای نکن دیگه هی آدم سکوت میکنه، هی چی نمیگه. حالا سر انتخابات بود جهنم، هر کاری کردید کردید، مردم عاقلن فکر میکنن رای میدن. اما این که دیگه تعرض صورت بگیر، تا همین جشنواره کنه خدمت شما عرض کنم به دو تا فیلم جایزه دادن، یکی تاپگان دو که توش تام کروز خبر خلبانیه که حمله میکنه به نیروگاه اتمی ایران، به اونم نخل طلایی دادن، اون به بابت تجاوز نظامی به ایران. به این فیلمم فیلم جایزه دادن بابت تجاوز فرهنگی به ایران. بابا شما دین ندارید، مملکت هم ندارید، وطن هم ندارید، تو این فیلم کثیف در این شکل از ایران ارائه شده. تو خودت فردا میخوای بری جشنواره، شما ما که گرین کارت نداریم، شما گرین کارتید. آخه اخیرا هم یاد گرفتن بعضیش میگن نه ما گرین کارت نداریم، یه مدل دیگه شو دارن، مثلا توی کانادا نمیگن گرین کارت، یه چی دیگه میگن، نم تی آر میگن، نمیدونم چی میگن. تو فردا خودت میخوای بلند شی بری توی مملکت، توی کشور دیگه بری تا بگی کجایی، میگه من ایرانی ام، بدبختو میذارن فرار میکنن. کاری کردید با این فیلمای آشغالی که ساختید، مردم دنیا اسم ایران میاد، بندگون خدا میرن رو ویبره، فکر میکنن ماش آدم خور تو این مملکتن، فکر میکنن ما اون حلقه گم شده زنجیر داروینیم. خب هر چی خودتون و شایسته خودتون و خانواده هاتون بوده ساختید. شما خانواده های خودتون رو نگاه کردید، هر کسی ببین، چرا ما نمیایم بگیم کل مردم ایران عقده‌این؟ چرا ما نمیگیم کل مردم ایران دروغگوئن؟ برای اینکه به خانواده‌های خودمون نگاه میکنیم. شما به خانواده‌های خودتون نگاه کردید، به دور و بریاتون نگاه کردید، تو مهمونی‌ها همدیگر رو دیدید، دید همه عقده‌این. آره اون لابد ساختی دیگه. اخیراً همین فیلمی که تو شیراز ساخته شد به اسم قهرمان، کدوم قهرمان؟ شیراز جایی پایین شهر داره، منم میشناسم، منم رفتم، میام زندگی کردم اینجا. بابا به خدا جای قشنگم داره، دو تا سکانس و دو تا جای قشنگ شیرازم نشون ندادی، بعد انتظار داشتیم شم توریست بیاد تو این شهر، میگه من برم اونجا منو میخورم. چطور اینا جرأت میکنن این کارو بکنن؟ به خدا هم بیورزگی ماست. اگه تو دهن اینا میخورد، نمیگم تو خیابون بکی بگیر اینا رو بزنه ها، نه، اما اعتراض باید به گوششون برسه. بعضیشون گفتن ما در طول عمرمون انقدر اعتراض نشنیده بودیم. بله تا حالا جای صاف نخورده بودی داداش، از این به بعد میفهمی. از این به بعد علیه منافع ملی، علیه ارزش‌های مردم اقدامی بکن، ببین چجور تو دهنت میخوره. کسی با قهرمانش کار نداره، مشکلی نداره، دارم میگم این کشتیگیرمون، اون وزنه بردارمون، بابا اینا پاشونن به یه جای میرسید نابود میکردن. یه جغل دخترشون افتاد توی فوتبال، 50 تا فوتبالیست ما رو هوا کرد بند، اسم نبریم. مهدی طارمی از دست یکیشون تا راحت شده داره اونجا افتخار میآفرینه. یارو چی کار کرده سده تتلور هم در آورده.
خود بشینید یه دو تا چهار تا کنید. بعد یکیش اومده نشسته، تو به ما توهین کردی، برو فراماسونریت را پیدا کن. دقیقاً گوش کنید، دقیقاً منتظر باشید، نقش فراماسونی در سینما رو هم خواهم گفت. واشید ببین دونه دونه تون میام سراغتون یا نه. کی گفته نیستش؟ اینا خبر ندارن. من تا فیلمایی که اینا به عنوان مستند گرفته همه رو دارم. اخیراً هم که مردم لطف دارن شماره ما رو پیدا کردن تو دایرکت این طرف اون طرف، فقط دارن در مورد اینا مطلب میفرستن. من سرسام گرفتم اصلا، برای اینکه به هم نریزم نمیخونم قبل سخنرانی دیگه اینا رو. میگم بابا مغز آدم میرزه به همون، اینا اصلا تو سریالای اونور آبی هم قفله. چجوری میتونید در آن واحد همین حرکت ها رو با هم بزنید؟ انصافا باید نوبل حرکت های عجیب به شما داد. و چه خبره؟ خود صبر کنید، آروم آروم تر. و چه وضعشه؟ ازدواج سفید تو مملکت همینو باب کردن. چی شد؟ حریم از بین رفت. میگه آقا اون خطبه عقد چیکار میکنه مثلا؟ خب همین نمیفهمی احمقی. اون خطبه عقد داره میگه خدایا من اعلام میکنم یاغی نیستم، تو رو همیشه بالا سرم میبینم ولو تو اتاق خواب. این آدم خودش نبود، تو خدای او هستی، پس بهش خیانت نمیکنم. عقد یعنی گره، یعنی خدایا تو شاهد باش ما دوتا به هم گره خوردیم. خب شما این چیزا رو میفهمید؟ بنده خدا روشون ور کنی تو سراغ یکی دیگه ای. واو خدا وکیلی آدم سرسام میگیره. خدا مراعات کنید. میگن چرا تو قبلا این؟ من قبلا هم میگفتم. کی گفته قبلا نگفتم؟ اما اینجا دیگه پا امام رضا اومد وسط. از قضا خوبه بدونی تو حرم امام رضا هم نیت کردم. گفتم ببین اینا میگن اینا سلبریتی ها محبوبن، آدم بره باشون در بیفته محبوبیتش کاهش بده. مرده شروع محبوبیتی رو ببره که آدم بخواد بابت اینجور چیزا به دست بیاره. اون چه که اعتقاد ماست شعار روی انگشتر احمد ابن موسی شاه چراغه، العزت لله جمیعا، عزت دست خداست. هی بشینن آروغ روشنفکری بزنن، یه روز ارد سیاسی بدن، یه روز ارد فرهنگی بدن، یه روز ارد نظامی بدن، ارد امنیتی بدن. بچه رفته اون طرف 2000 کیلومتر اونورتر داره می جنگه، تو خانتومان کشته میشه، فیش حقوقی عکسش اومده، یک خورده ای 1,000,000 اون 700,000 500,000 چقدر تو اینترنت از سرچ کنید. اینجا نشسته استوری میذاره 5 میلیون میگیره. لم داده با پول چی؟ با پول بیت المال. از 2014 تا الان تو خندمانه بردی اجرا کردی عزیز من، با پول بیت المال. مگه ما مگه اومدیم تو تلویزیون؟ والله به همین امام رضا قسم، اگه من خودم به شخصه بودجه از بیت المال بگیرم، بخوان بدنم نمیگیرم. میدونی چرا؟ برای اینکه دهنم باز باشه. اون کسی که از بیت المال به تو پول داد از تو درخواست سیاسی هم داره، برای که نتونن از من بخوان که آقا دم این انتخاب به این رای بده رو انتخاب به اون رای بده. دوست دارم آزادانه خودم انتخاب بکنم. برای پولای شما رو نداریم. تو شبکه‌های اجتماعی نقل شده، بیان ایشون جواب بدن. آقای جوان بابت هر برنامه خندوانه 140-150 میلیون داره میگیره، فقط برای خودش. عوامل اینا اونا با هم شده نزدیک 500 تومن برای هر برنامه. دو و هر دو و 15 میلیون. ای لااقل من نگفتم که اعتراض نمی‌کنم، گفتم خدا پدرت رو بیامرزه، مردم رو شاد داری می‌کنی، 4 تا نکته آموزنده داری میگی. دیگه اینجا هی بشیم تبریک بگیم، باریکلا تو دارم چه آدم. یه جمله بگم تمام عرضم، وقتتون رو تلف نکنم، ببخشید سرتون رو درد آوردم. چند هزار نفر مردم اینجا سر پا وایستدم، از اون انتها اصلا نمیتونستم وارد بشم. مخلصی الان اینو بگم، این چند روز من تو خیابون خب راه میرم، سفرم چه میدونم تو فرودگاه دارم، فقط دارم خیر و برکت میبینم. مردم هر کی میگه آ دمت گرم ما پشتیم بزن پدرشونو دارم، میگه ما با باباشون کاری ندارم. خب من میگم خود طرف به خدا همینا فردا بیان یه عذرخواهی بکنن، بگن اشتباه کردیم، ما نباید به ارزش های مردم تعدی میکردیم،
من دستشونو میبوسم، یعنی قشنگ بیارنش این بالا خمیشم کف پاشونو میبوسم. مشکلی ندارم من با شخص، که مشکل ندارم، که با این رویه مشکل دارم. من برادر خودم هم این کار کنه میزنم تو دهنش. تعارف نداریم ما با کسی. آدم تن فروش باشه وطن فروش نباشه. مشکل ما با شما وطن فروشیتون، هم عقاید ما رو، هم امنیت ما رو، همه چی رو به بازی گرفتید. بابا 8000 تا جایزه گرفتن فیلمای ما تو دنیا، بیارید یه دونه فیلم به من نشون بدید که ایرانو درست نشون داده باشه، همین شیراز شما رو درست نشون داده باشه. شیراز شما رو اصولی میگه آقا نگاه کن، این مثلا مالیاباد هم داره، حالا جای پایین شهرشو نگیم، آقا جای با کلاس هم داره، این طرف هم داره. بابا مردم هم مردم عجیب غریب، آدم فهم کنه اینجا آدم خورن. شما تو این شهر، من یادم اون زمان که من پیش دانشگاهی میخونیم، بچه های کلاسم زبانشون خوب بود. شیراز شهری که مردم زبان انگلیسیشون خوبه، بخاطر که با توریست در تعاملن. خدا وکیلی چند بار پیش اومده با توریستا شما تعامل داری، تعجب میکنن، میگن واه چقدر مردم ایران خوشگلن، انتظار دارن که خشایارشای فیلم 300 رو ببینن دیگه. تو هم راستا با اون بنگاه صهیونیستی اومدی اینجا همون خشایارشا رو نسخه داخلیشو میسازی. میگن مردم ایران باهوشن. شما ماشین دارید؟ بابا تو فکر میکنی کجا اومدی؟ شما بزرگ راه دارید؟ فکر میکنن یه مملکت عجیب بدوی عقیب. بعد گیرم از اون برم میگن اینا موشک دارن، اینا فناوری هسته‌ای دارن. فکر میکنم مثل کره شمالی تو پاشید سفر کنید بیاد ایران. حالا چرا نمیاد سفر کنه ایران؟ میترسه. اونا این بلند میشن اولین بار پا میشن میان ایران، یا یه نفر بهشون گفته این دروغو، گفته اینو دروغ گفتن، ایران اینجوری نیست، بسیار زیباست، امن، مهربونن. اصلا ما که مشکلاتی که داریم به مردم میگیم، انقدر این غربیا رو تا این حد تحویل نگیرید. اینا همون بلایی که سر هندی آوردن و سر ما میارن و فکر میکنن ما بردشونیم. میگم احترام بگذارید، اما نه اینجوری دیگه. طرف اومده توی فیسبوکش گذاشته 10-15 بار دارم میرم ایران، فقط پول بلیت میدم، نهار شام مهمون ایرانیام. خب مردم پا سفره پدر مادر بزرگ شدن که مهمون نوازن. مردم ما به سفره داری معروفن. خب اینکه افتخار ماست. تو غربی سوء استفاده میکنی. کار شما غربی ها همین بوده، همیشه سوء استفاده کن. 2500 سال، 2000 سال پیش چینی های بدبخت بارود کشف کردن، قطب نما کشف کردن، به هیچ جا حمله نکردن. تا دست این غربی ها رسید همه دنیا رو گرفت. روحیه تعدی و تجاوز دارن. نه اینجوری هم دیگه. خب برای چی باید بلند شه بیاد شیراز؟ برای چی باید بلند شه بده اصفهان؟ یا کیاشون میان؟ یا اونایی که بهشون درست معرفی شده. بابا یکی از این توریستا اومد ایران، وقتی برگشت بابت حماقت خودش اعصابش خرد شده بود که چرا تونستن رسانه‌های اون طرفی دروغای به این بزرگی به ما بگن. یه اتوبوس برداشت و خرید اجاره کرد، اینو سرچ کنید ببینید، روی اتوبوسه زده بود آقا در مورد ایران به ما دروغ میگن، تو شهرهای اروپایی میچرخید. انقدر بهش برخورده بود. من موارد متعدد دیدم، خارجی‌ها میان مثلا دنبال یه نفر میگردن توی حوزه خاص مطالعاتی پژوهشی کار کرده باشه، مثلا منو بندر معرفی میکنن، بلند میشم میام اینجا، سو اولین سوالم میگم چندمی سفرت واسه وقتی میگه اولین بار، میگم نظر در مورد ایران، میگه اصلا آقا واقعا من فکر نمیکردم. هر کدومشون میرن دوباره بازم میان، یا این تیفن یا اوناشون که اولین بار دارن میان ماجراجوهاشونن، میگم بریم یک کمی تو جنگل های آمازون، بریم یک کم لای تمساها، لای زامبیا. خب کیا اینا جور معرفی کردن؟ همونایی که 8000 تا جایزه گرفتن. خب اون باشه، اخبار بی بی سی کنترل شده است دست اوناست، قبول دارم. دیدی اخیراً دزدی قاچاق اشیاء عتیقه انگلیسی ها لورم نوشته بود این دوتا دانشمند دوتا اشیاء عتیقه رو برداشتن. پدر سوخت داره میبینی، برداشتن همونجوری که نصف تخت جمشید رو برداشتن. اما اگه ما باشیم در مورد داعش، ببینیم بی بی سی چجوری تیت میزنه، پیکارجویان داعش، نمیگه تروریست. بعد در مورد ما، در مورد مدافع حرم میگه تروریست، یعنی گروه های تروریستی هن. خب یک جایی باید متوقف بشه. وظیفه من و شما تو شبکه های اجتماعی کشورمون رو درست معرفی کنیم.
آقا یه پست بذاریم تو اینستاگراممون، تو توییترمون، تو فیسبوکمون، بگیم آقا ایران واقعی، ایران بدون سانسور، ایران دور از حجمه رسانه صهیونیستا و سربازای داخلیشون. راه فیلم جایزه گرفتن یا پیدا کردن، برو ایران کثافت نشون بدونم سریع به جایزه میدن. بابا همین فیلمی که اینا بهش بازیگرش جایزه دادن، برید ببینید توی نظر کسایی بیننده های جشنواره، کسی که حضور داشتن، از آخر اول دومن. یعنی فیلم آشغال، اصلا فیلم نیست. مردم که از غذا کم کی میره فیلم نگاه میکنم، اروپاییان دیگه اومدن رفتن نگاه کردن، حالشون به هم خورده، میگن اعصابمونو خورد کرد این همه کثافت و تجاوز. یه بابای 20 سال پیش تجاوز کرده بوده، غلط کرده، همون آدم با حکم اسلام اعدام شده. همون آدم اگه آمریکا بود چه بسا اعدامش نمیکردن، دارن اعدامو جمع میکنن دیگه. والا توی مملکت اعدام شده. یه آدم روانی بوده، اسکیزوتایپال بوده، فکر میکرده مأمور خداست بره از این کارا انجام بده. از این روانی ها هر جا بخوای هست. چرا ربطش میدی به امام رضا؟ والا تا اونجا که ما میدونیم معروف بود که اگه یکی میخواست یکی رو ببخشه میبرد حرم امام رضا آب توبه روش میریخت. بابا شما خیلی بیشرفید، همه چی رو دارید وارونه نشون میدید. چرا صداتون اونجا در نیومد شروع که تبریک تبریک گفتن؟ چرا رگ غیرتتون نزد بیرون؟ القصه، ما برای این کشور، برای اعتقاداتمون، برای ارزشهامون، برای خانواده، برای پدر مادرامون، برای زن و بچه هامون، برای همسرانمون، فرهنگ ما اینه که جون میدیم. این فرهنگ غربی نیست. بازیکن فوتبال ما پایه دوربین افتاده به دور زمین رو صاف کرده، کوب کردن رسانه هاشون. برای چی؟ برای اینکه همچین فرهنگی اونا ندارن، فرهنگ ایثار ندارن. زن و شوهر میرن فروشگاه خرید میکنن، وقتی برمیگردن هر کس وسایل خودشو از تو ماشین برمیداره میبره تا خونه. نه مملکت ما که زن نباید دست به بار سنگین بزنه. نه مملکت ما که 3 شهید دادیم فقط به خاطر پیکر یه زن برهنه که به آسیا به نخل آویزون کرده بودن، به تیر آویزون کرده بودن، 3 شهید دادیم که فقط اون بیاد پایین. این مملکته، مملکت غیرته. من نمیگم خوشگل، من اینقدر منتقدم که یه جا میخوام برم سریع زنگ میزنم میگه اینو دعوت نکنید. آقا میخوام یه جا سخنرانی کنم 60 زنگ میزن. آقا چی میخوای بگی؟ چی کار میخوای بکنی؟ یا من کاری ندارم با تونو. من آروم میام یه حرفا میزنم، کیفمو برمیدارم میرم. من که خودم جز منتقدام، جز آدمایم که لازم باشه به وقتش تندم انتقاد میکنم. من نمیگم ایرانو برید گل و بلبل نشون بدید. شما که عرضه عمرن این کارا رو هم ندارید. زندگی خودتون رو نمیتونید جمع کنید، زن و بچه خودتون نمیتونید جمع کنی. میگم ایرانو درست نشون بدید. والا پایین شهرش هم نشون بدید، بالا شهرش هم نشون بدید. همین آقای افخمی تعریف میکرد، کارگردان میگفت یکی از فلان فیلم فرستادن جشنواره استرالیا، برگردونده بودن، اون مسئولش خانمی بود، گفته بود که عذر میخوام فیلم خوبی اما ما نمیتونیم تو بخش بمونیم. چرا؟ چون شما توی فیلمتون بزرگ راه نشون دادید. تو فیلم یه تیکه بوده پیتزا فروشه برای بالا شهریه پیتزاشو داشته میبرده، با موتور بزرگ راه نشون دادید. نه ما میخوایم فقط خاک و خل. یاد گرفتم میگم بریم یه دونه از این فیلم. بابا من خبر دارم، تحلیل خدا شاهده میدونم کدوم یکیشون کجا تو کدوم سفارتخونه چه پیشنهادی دادنش. یکی از این بچه ها تعریف میکن یا تو سفارت یکی از کشورهای آسیای اروپای شرقی بودن، میگفت برده بودن مدارکو، از این شرکتهایی بودن که هماهنگ میکردن و مدارک ترجمه میکنن و فلان. میگفت من خسته شدم تا موقع که اون نماینده سفارت بیاد، میگفت رفتم بغل خوابم برد. از این حائلای چوبی هست، میگفت اینا گذاشته بودن. گفت من اون پشت خوابیده بودم، اینا نفهمیدن من خوابم اونجا. میگه دیدم دارن با هم صحبت میکنن، میگه فلان بازیگر خانم اومده بود اونجا
داشت با نماینده سفارت صحبت میکرد، میگفت من چیکار کنیم تو فلان جشنواره، میگفت ببین شما این مضامین رو تو فیلمت بیار، ما تضمین میکنیم تو فلان جشنواره به تو جایزه بدیم. یعنی ببین تو اینجوری مملکتتو به گند بکش ما به جایزه میدیم. بابا به خدا این نون تو خون مردم زدنه، این مردم دارن سختی اقتصادی میکشن، سرشونو بالا نگه دارن تو دنیا، بعد اینا دور افتادن دارن ایران کثافت خونه نشون میدن. این مسئله ما با شماست، وگرنه برید تو خودتون هر چقدر میلولید بلولید به من چه؟ چهاردیواری اختیاری من با اون کاراتون کاری ندارم که، به من ربطی نداره اون مسائل. اومده علنی کردی چرا میزنم تو دهنت، اما تو خونتون به من چرا ربطی داره؟ اینقدر برید تو هم بلولید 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 بلولید، اصلا همه لولیدناتون دیگه مثلا دیگه تموم بشه. خب من با اون کاری ندارم، ولا تجسسو به ما چه ربطی داره تو خصوصیتون شما چطوری؟ اما وقتی میاد خصوصیتون تو اینستاگرامتون جار میزنید، مسئولا هم یه فکری بکنن، چقله بچه دور افتاده تو اینستاگرام دوتا دختر کنار خودش، من شاه هم اینا حرمسرای من هم نمیدونم، یه روز شمال یه روز چی کار دارید میکنید؟ اگه نمیتونید اینا رو جمع کنید بسپرید ما جمعشون میکنید. ما نمیخوایم کار خلاف قانون انجام بدیم، خلاف مسیرش انجام بدیم، اما این مطالبه مردمه. ببخشید سرتون درد آوردم، داد بیداد کردیم، عذرخواهی. من خدا شاهده اگر دغدغه نداشته باشم کی دنبال درد سر میگرده؟ ها کی دنبال فوش برای خودش میگرده؟ دغدغم اینه. امروز صبح با افتخار رفته بودم تخت جمشید، بعد داشتم نگاه میکردم میگفتم ببین این شکوه، این عظمت، این که ملت‌های مختلف اومدن، نه که بخوام بگم نگاه مستکبرانه داشته باشم، نه، اولین امپراتوری درست حساب معنی واقعی کلمه خودش سازمان یافته امپراتوری در دنیا، آدم نگاه میکنه بله ما افتخار میکنیم هموناییم و ما همونها امروز امام رضا رو انتخاب کردیم، ما همون نسل و همون فرهنگی، و دیگه اجازه نخواهیم داد کسی با تاریخ ما، با گذشته ما، با هویت ما، با فرهنگ ما شوخی بکنه، علن خصوص با اعتقادات ما. چه دعایی کنمت بهتر از این که خدا پنجره باز اتاقت باشد. همه تونو به خدای بزرگ میسپرم. یا علی.